فصل چهارم، محمد شاه 1250 تا 1264 هجری قمری. حتما فکر میکنید که بنده میخواهم قربان این محمد شاه هم بروم و دورش بگردم. نه جانم. آن کسی که بنده قربانش میرفتم اسمش آقای فتح علی شاه بود، نه آقای محمد شاه. درست است که بنده قربان آقای محمد شاه نمی روم، اما این دلیلی بر دوست نداشتن آن پادشاه قدر قدرت نیست. از دل و جان دوستش می دارم و همیشه دعا می کنم که خداوند تبارک و تعالی حفظش کند. این خاقان در طول 14 سال سلطنتش چند کار بسیار مهم و اساسی انجام داد و با آن کارهای مهمش کشور ایران را که در راههای مالرو می‌گذشت برداشت آورد در راههای آسفالته، یا به عبارتی به اتوبان ترقی، و از این بابت حق بزرگی بر گردن ایران و ملت ایران دارد. بقیده بنده به خاطر خدمات ارزنده آن پادشاه عالی قدر بد نیست ملت ایران یک کلمه کبیر به دنبال اسم او بچسبانند و ایشان را محمد شاه کبیر بخوانند. از اولین و مهمترین کارهای مهم آقای محمد شاه کبیر این بود که وزیر با کفایت و با تدبیر و اندیشمندش میرزا ابوالقاسم قائم مقام را کشت. آن هم چه کشتنی! آدم حظ می کند که وزیر آقای محمد شاه باشد و به آن صورت مطلوب کشته شود. قائم مقام که مرد آگاه و مطلعی بود و میدانست قاجارها اصل و بطه حسابی ندارند، در زمان ولیعهدی محمد شاه در حرم امام رضا او را قسم میدهد که هرگز خون او را نریزد. وقتی محمد شاه کبیر به سلطنت میرسد و بعضی از مردم که منفعت خودشان را در مرگ قائم مقام میدیدند، نزد شاه شروع به بدگویی از قائم مقام کرده، تا جایی که آن پادشاه عزیز را وادار به کشتن آن وزیر با تدبیر می کنند. اعلی حضرت ناگهان یاد قسمی که خورده بود می افتد. بلا نسبت اسلام و مسلمانان باشد. چون پادشاهان قاجار با همه شرابخوارگی و عیاشی و غلامبارگی های و ظلم و ستم هایشان معذالک برای گول زدن مردم ساده‌لوح تسبیح به آب می‌کشیدند و جلوی مردم نمازی هم می‌خواندند و به قول معروف مردم زمان خودشان را خر می‌کردند، آقای محمد شاه کبیر هم مسئله قسمی که خورده بود را مطرح می‌کند. بعضی از مردم که برای گریز از این گونه مسائل راه‌های عجیب و غریبی در آستین دارند، عرض کردند: قربان قبله عالم گردیم. جناب عالی قسم خوردید که خون او را نریزید، اما قسم نخوردید که او را نکشید. حالا اگر او را خفه کنید، هم آن وزیر کشته شده و هم قطره‌ای از خونش به زمین نمی ریزد تا ائمه اطهار از شما ناراضی باشند. محمد شاه که خودش عقل زیادی نداشت، وقتی راه بین خوبی را دهان آنها شنید فرمود: احسنت، او را طوری بکشید که قطره‌ای از خونش روی زمین نچکد. یحیی دولت آبادی درباره قتل قائم مقام می نویسد: بالجمله 5 یا 6 روز قائم مقام را در حوضخانه زیرزمین نگارستان نگاه می دارند برای تحلیل بردن قوای جسمانی او و اینکه شاید از گرسنگی بمیرد. از دادن غذا به او خودداری می کردند تا شب آخر سفر اسماعیل خان قراجداغی که از اشقیا و سرهنگ فراشخانی و میرغضب باشی بود، با چند میرغضب وارد حوضخانه شده و بر سر او ریخته او را بر زمین میزنند. قائم مقام با وجود ضعف و ناتوانی که دارد برای استخلاص خود مقاومت می کند، به طوری که بازوان او مجروح شده خون جاری می گردد. با این حساب قسم آقای محمد شاه کبیر دروغ از کار درآمد. بالاخره دستمالی در حلق او فرو برده او را خفه می کنند و آن دهانی را که به پهنای فلک بود و برای خدمت به ایران فداکاری می کرد برای همیشه می بندند. همان شبانه نعش وی را در گلی پیچیده بلافاصله بر استری بسته و حضرت عبدالعظیم می‌فرستند که آنجا مدفون گردد.
البته میرزا ابوالقاسم قائم مقام در لحظه‌ای که به طور جدی داشت خفه میشد یک درس مهم اخلاقی و تاریخی گرفت، و اینکه هرگاه محمدشاه قسم یاد میکند که خون او را نریزد، در تبصره هم قسم یاد کند که او را خفه و یا از گرسنگی هلاک نسازد. اما متاسفانه یک مقدار دیر شده بود و آقای ابوالقاسم قائم مقام مجبور شد این درس مهم اخلاقی و تاریخی را با خود به دنیای دیگر ببرد. کار مهم دیگر آن پادشاه کبیر این بود که شخص بی لیاقت و بی سیاست و بی اطلاع از امور مملکتداری، آدم لوس و بی مزه و از خودش بی اصل و بته تری به نام نامی حاجی میرزا آقاسی را جانشین قائم مقام فراهانی کرد و مملکت و جان و مال و ناموس ملت را به دست بیکفایت او سپرد. خوشبختانه این آقای حاجی میرزای آقاسی 2 دست و 2 پا بیشتر نداشت و از هر انگشت دست و پای او یک رشته صفات پسندیدی و هنر میریخته پایین. به جرئت میتوان گفت که اگر حاجی میرزا آقاسی 1000 پا هم بود، باز از بابت تعداد محسنات و هنرها که قرار بود از هر پنجه آن 1000 پا بریزد چیزی کم نمی آورد. میفرمایید نه؟ لطفاً هر هنری را که بنده نام میبرم شما بشمارید. آقای خان ملک ساسانی در کتاب سیاستگران دوره قاجار در بیش از 100 صفحه در مورد صفات و محسنات جناب آقای میرزا آقاسی مطلب نوشتند که بنده تعداد کمی به اندازه انگشتان دست و پا از آنها را انتخاب کرده و فهرستوار به عرض شما میرسانم. از من گفتن و از شما شمردن. آقای خان ملک ساسانی نوشتند: حاجی میرزا آقاسی مردی بود شیاد و حقه‌باز و حیله‌گر. او بساط فالگیری و رمالی دایر نمود. سر کتاب باز میکرد و کف میدید، رمل میانداخت، ماسه میکشید، به زنهای حرم دعای سفید بختی و آبستنی میداد، عزیمه میخواند، جن حاضر میکرد و تا اینجا چند چشم هنر شد؟ چون ریاضیات بنده خوب نیست، لطفاً خودتان حساب انگشتان و هنرهای جور و جور آقای حاجی میرزا آقاسی را داشته باشید. در صفحات 123 تا 125 آقای ساسانی مرقوم فرمودند: حاجی میرزا آقاسی جمعی از اوباش و مردم بی سر و پا بعضی از مردم را مهاجر نام نهاده بود و بر جان و مال و عرض و ناموس مردم مسلط کرده بود. بیدین و بی ایمان بود و سخنانی کفرآمیز بر زبان میراندی و دعوی داشته که هر شب به معراج می رود و از خداوند وحی به او نازل می شود. ملاحظه فرمودید که بنده بی خودی از کسی تعریف نمی کنم. اگر خواسته باشم همه محسنات آقای حاجی میرزا آقاسی را در این کتاب بیاورم، باید بیش از 100 صفحه از کتاب سیاستگران دوره قاجار را رونویسی کنم که این عمل برخلاف روش حقیر است. بنده سعی می کنم چکیدی و اساری و به عبارتی دیگر حاصل جمع گفتار دیگران را در این کتاب به عرض شما برسانم. خلاصه مطلب آقای ملک ساسانی در آن همه صفحات این بود که حاجی میرزا آقاسی مردی بوده حسود، جاه طلب، حق نشناس، کینه‌جو، نالایق، بیکفایت، بیناموس، بی‌حیا، پست و فرومایه، خدا نشناس و از این قبیل محسنات بشمارید تا خوب خسته شوید. بنده ماندم که آقای محمدشاه کبیر با چه تدبیری و با چه دام و طلی توانسته بود چنین موجود عجیب غریبی را به دام بیاندازد و کشور شاهنشاهی ایران را به دست او بسپارد. کار بسیار مهم دیگر این پادشاه کبیر این بود که از جوانی تا پیری و لحظه مرگ کوچکترین خللی در قدرت و استقامت و کشورگشایی او رخ نداد. به این صورت بود که در زمان قبل از ولیعهدی خود که جوان رشیدی بود، شهر هرات را محاصره کرد اما نتوانست آن را فتح کند. اما در زمانی که شاهنشاه ایران شده بود، باز به هرات لشکر کشید، آن شهر را محاصره کرد و این مرتبه هم درست مانند ایام جوانیش باز نتوانست آن شهر را فتح کند. ما ایرانیان عزیز از این 2 واقعه می توانیم یک نتیجه مهم تاریخی بگیریم و آن اینکه یا محمد شاه عزیز ما همان ملا نصرالدین معروف است و یا ملا نصرالدین محمد شاه است. چون ملا نصرالدین هم وقتی ازش سوال می کنند: ملا، حالا که پیر شده ای زورت بیشتر است یا در زمانی که جوان بودی؟
ملا می‌فرماید فرقی نکرده است، چون در خانه ما یک هاون سنگی بزرگی است که در جوانی نمی‌توانستم آن را بلند کنم. حالا هم نمی‌توانم. حالا که شما با این اعلیحضرت همایونی و وزیر با تدبیر و دانشمندش آقای حاجی میرزا آقاسی آشنا شده اید، بد نیست لحظاتی فکر کنید که ملت شریف ایران در دوره زمامداری این دو گوهر نایاب در چه ناز و نعمتی غوطه‌ور بودند. آدم اگر قدری انصاف داشته باشد، نه از آقای محمدشاه کبیر لجش میگیرد و نه از وزیر مکار و حیله‌گرش آقای حاجی میرزا آقاسی. به جای آنها از همان آقای میرزا قائم مقام لجش میگیرد که چرا با آن همه دانش و معرفت رفته وزیر آدم ابله و بی معرفت و بی اصل و بطه‌ای مثل محمدشاه شده است. بعضی از مورخان کوتاه‌قد میگویند برای تعدیل ظلم پادشاهان ستمکار. بعضی از مردم هوشمند میرفتند وزارت آن پادشاهان را قبول میکردند و آنها را وادار میکردند تا به رعیت محبت کنند. البته بنده منکر نیستم که آن وزیران دانشمند حداکثر 10% توانستند در کار خودشان موفق شوند و پادشاهان را دلالت و نصیحت کنند. اما مهم اینجاست که آنها به خاطر آن 10% که در خدمت مردم بودند، در عوض 90% در خدمت همان پادشاهان بودند و با دانش و بینش خود قبل از آن که بتوانند 10 گره از کار ملت باز کنند، 90 گره از کار پادشاهان گشودی و در تحکیم سلطنت آن ستمکاران کوشیدند. در طول تاریخ ایران از جمله بوعلی سیناها، قائم مقامها و امیرکبیرهای و بوزرجمهرها حکم دست گلی را داشتند در دستهای پت و پهن و زمخت و خونالود پادشاهان که اگر نبودند آن اعلی حضرتهای ابله و بیخاصیت با همه کراهتشان به دست گل مزین نمی شدند. قائم مقام هم دست گلی بود در دستهای بیکفایت و بیلیاقت محمدشاه که از روی جهل و نادانی که شاه داشت آن گل را در دستهای آلودی و کثیف خودش مچاله کرد و بعد انداختش توی خاک. باز خدا پدر درباریان پدر سوخته او را بیامرزد که باعث کشته شدن قائم مقام شدند. محمدشاه هم طبق این ضرب المثل که میگویند آب میگرده گودال پیدا میکنه، رفت موجود لایق ریشش را پیدا کرد و میرزا آقاسی هم درست و حسابی به آن ریش. به هر صورت قائم مقام فراهانی به سزای اشتباه خودش رسید و به جای او میرزا آقاسی مستر کار شد. این آقای حاج میرزا آقاسی انگار پدر در پدر مغنی و چاهکن بود. در سیاست داخلی و خارجی مملکت جز رمالی و جنگیری و چاهکنی کار دیگری بلد نبود. لذا همین که به صدارت رسید دستور حفر قنات‌ها را صادر فرمود. زمانی که کشورهای اروپایی آمریکا بعد از انقلاب کبیر فرانسه 4 نعل به سوی ترقی و کشف و اختراع به پیش میتاختند، مردم بینوای ایران هم بنا به دستور جناب آقای حاجی میرزا آقاسی در قعر زمین مشغول چاهکنی بودند. روزی که جورج استفنسون انگلیسی لوکوموتیو را تکمیل کرد، درست در همان روزها حاج میرزا آقاسی دستور فرمود که 10 رشته قنات رو به قبله حفر شود. وقتی در سال 1830 میلادی تیموند فرانسوی چرخ خیاطی را اختراع کرد، حاج میرزا آقاسی ما چون 10 رشته قنات رو به قبلش به آب نرسیده بود، غضبناک شد و دستور داد که حالا 10 رشته قنات پشت به قبله حفر کنند. در سال 1836 میلادی وقتی مور آمریکایی موفق به اختراع ماشین درو شد، حاجی میرزا آقاسی ما که متوجه شده بود قنات‌های رو به قبله و پشت به قبله به آب نرسیدند، دستور داد که 20 رشته قنات از طرف غرب به شرق حفر کنند. هنوز به اندازه یک آفتاب آب در یکی از آن 20 رشته قنات جریان نکرده بود که مکمیلان اسکاتلندی در سال 1842 دوچرخه را اختراع کرد. در سال 1845 میلادی آنگاه که آسپدین انگلیسی تازه سیمان پورتلند را تهیه کرده بود، میرزا آقاسی رو به حفاران چاه که عرض کرده بودند قربان هرچی چاه میکنیم به آب نمیرسیم، فرمود خیلی خوب، من به آب نمیرسم، شما که به نان میرسید، زود باشید 30 رشته قنات از طرف شرق به غرب حرف کنید.
آنها هم رفتن توی چاه شروع کردن به حف کردن. حالا حف نکن و کی بکن. خلاصا که خارجی ها رفتن به دنبال کسب علم و معرفت و اختراع و اکتشاف. در عوض ملت ایران طبق دستور صدر اعظم با تدبیرش رفت به دنبال چاه کندن. خدا رحمت کند یغمای جندقی را که در مورد حفر قنات توسط میرزا قاسی یک دو بیتی سروده کان را نقل میکنم. حاجی که دلی از او طربناک نشد، جز در پی آب و کندن خاک نشد. با این همه چشمه و قنات و کاریز، یک گوشه زریده های او پاک نشد. شما خوانندگان محترم حتما در طول زندگانی خود با آدم‌های کبوترباز، قناری‌باز، گلباز، تنباز و خلاصه از اینجور چیزبازها برخورد کردید و یا حداقل اسمی از این گروه چیزبازها به گوشتان خورده است. اما آیا تا به حال شنیدید که کسی گاو میش باز باشد؟ حاجی میرزا آقاسی عزیز ما چون هیچ کدام از کارهایش به آدمی زاد شباهت نداشت، عشقبازیش هم برخلاف دیگران بود. ایشان اولین و احتمالاً آخرین گاو میشباز جهان بود. میگویند گاو میشش هم خیلی لوس و از خود متشکر بوده است. محمد حسن خان اعتمادالسلطنه در کتاب صدر التواریخ در صفحه 189 در مورد گاو میش ایشان می نویسد: از جمله صدمات او به مردم یکی این بود که گاو میش داشت و این گاو میش همیشه مطلق العنان و آزاد بود. از بامداد تا شام در کوچه و بازار به اختیار می گشت. از دور که پیدا می شد کسبه به صوت بلند به طور رمز به عبارت مخصوص به دیگر اعلام می کردند که گاو میش آمد. برجلی و شتاب اهل بازار قبل از وصول گاو میش هرچی می توانستند از اجناس ابزار خود را به درون دکان می بردند که پامال و تلف نشود. گاو میش بر دکان که می رسید اذیتی می کرد. مخصوصاً به دکان شیرینی فروشی که می رسید مقدار کثیری شیرینی می خورد و حلویات را می ریخت و طبقهای آنها را به زمین می انداخت. همچنین کوزه ماست بقال و کفه برنج و کوزه روغن و تغار پنیر او را می شکست و قدری میوه‌جات او را می خورد و می رفت. صاحب دکان ایستاده نگاه حیرت آمیز می کرد و جرأت آن را نداشت که گاو میش را دفع کند و حفظ مال نماید. هیچ از بیش و کم دم نمی زد و در حراست اجناس خود قدم بر نمی داشت. آنقدر منتظر بود که گاو میش به اختیار خود برود و کسی نمی توانست اظهار شکایتی نماید. آخر مردم عاجز شدند، آن گاو میش را کشتند. در این عهد هر کس در خوردن شتاب کند و به عجله غذا خورد، او را تشبیه به گاو حاجی میرزا آقاسی می کنند. حیف از آن گاو میش نازنین حاجی میرزا آقاسی که بالاخره به دست مردم عصبانی کشته شد. خدا میداند از روزی که سرم رفته توی کتاب‌های تاریخ چقدر درس اخلاقی و پند تاریخی گرفتم. در مورد گاو میش آقای میرزا آقاسی هم به نتیجه اخلاقی و تاریخی رسیدم که هرگاه گاو میش سرش را انداخت پایین و آمد داخل مغازه بنده شد، چون ممکن است مال حاجی میرزا آقاسی باشد بهتر است بگذارم هر کار دلش خواست بکند. لعنت خدا بر بعضی از مردم که در آن دوران حاجی میرزا آقاسی را تأیید کردند و اطراف او را گرفتند و جلوی آن آدم مسخره تا کمر خم شدند و او را حفظ کردند و او توانست با کمک همان خودفروشان 13 سال بر این مملکت حکومت کند. من نمیدانم ارواح بعضی از مردم در طول تاریخ در عالم برزخ به چه کاری مشغول می باشند، اما به احتمال زیاد همه آن بعضی از مردم ها شرمنده مردمان زمان خود و نسل‌های آینده می باشند و همیشه خدا در آن عالم برزخ بعضی از مردم هر نسلی در حالی که توف به صورت بعضی از مردم نسل قبلی خود می اندازند، خودش هم توسط نسل‌های آینده توفکاری می شود. انسان مان که خیلی به عقل و هوش و دانشش می نازد و خودش را تافته جدا بافته می داند، مع ذالک در طول تاریخ نسل در نسل گول خورده است.
امکان ندارد شما هیچ پرنده و جوندی و چرنده ای را پیدا کنید که به اندازه انسان گول خورده باشد. میدانید حیوانات برای چه به اندازه انسان ها گول نخوردند؟ برای اینکه هر حیوانی روی عقل و ذکاوت و یا غریزه هرچه شما میخواهید اسمش را بگذارید، راه و چاه را خودش تشخیص میدهد و چشمش به دهان حیوان دیگری نیست. اما در مورد انسان که این همه گول خورده است، علتش این است که مردم به جای اینکه خودشان فشاری به کلهشان بیاورند و حق و ناحق را از هم تمیز دهند، همیشه نگاهشان به دهان این و آن بوده است. این آقایان و این و آن هم که معمولا آدمهای رند و مردم فریبی بودند، مردم را فریب دادی و خر خودشان را از پل گذرانده و آن فریب خوردگان را در آن طرف پل به امان خدا رها کردند. در زمان سلطنت محمد شاه کبیر خودمان و صدر اعظم بی همتایش میرزا آقاسی گاو میشباز، یکی از فریب دهندگان مردم حکیم قاآنی شیرازی بوده که با اشعار شیوا ولی در اصل صدمنی قاز خود مردم را فریب داد و جیب خودش را پر از سکه های سله اشعارش کرد. این آقای قاآنی که هم شاعر بود یا هم حکیم بود یا هم مترجم و هم ادیب و هم سخنور و خداوند دانش و هنر، می آید 25 قصیده بلند بالای خوشمطلع و نیک مقطع که بنده از روی صبر و حوصله همه ابیات آن 25 قصیده را شمردم و دقیقاً 1593 بیت می شود، در وصف کمال و جمال و خصال شخصیتی مثل حاجی میرزا آقاسی می سراید. شاید باور نکنید که قصیده 57 بیتی را در مورد زکام میرزا آقاسی سروده است. برای آنکه باور بفرمایید 3 بیت از آن قصیده را برایتان می نویسم. که جلوه کرد که آفاق پر از انوار است، که رخ نمود که گیتی تمام فرخار است. ز خلق احمد مرسل مگر نسیمی خواست، که هر کجا گذرم تبت است و تاتار است. زکام خواجه گواهی بدین دهد گویی، که این نسیم ز خلق رسول مختار است. برای نمونه به چند بیت از یکی از قصاید این شاعر مردم گمراه کن توجه فرمایید. بر دلم 100,000 نیشتر است، بلکه از 100,000 بیشتر است. حاجی آقاسی آن جهان جلال، که جهانش به چشم مختصر است. آنکه رایش مدبر فلک است، و آنکه قدرش مربی قدر است. ای بهشت جهانیان که جحیم، ز آتش سطوت تو یک شرر است. هر سخن که از لبت برون آید، خوشتر از آب چشمه حضر است. صاحبا بنده تو قاآنی، که خداوند دانش و هنر است. ملاحظه فرمودید؟ خداوند دانش و هنر حکیم قاآنی می‌فرماید که حاجی میرزا آقاسی یک جهان فر و شکوه و جلال است. رأی او مدبر 7 آسمان است. بهشت جهانیان است و هر کلام از لب او با ارزشتر از چشمه آب حیات است. و از این جور صفات و محسنات بگیرید و تا 1593 بیت بشمارید. مردم عامی کوچه بازار وقتی این اشعار آبدار را از دهان شاعر و حکیم و خداوند دانش و هنر زمان خودشان میشنیدند، گمان میکردند که حکیم و شاعر و دانشمندشان درست گفته است و آنها چون علم و دانش و معرفت و استاد حکیم قاآنی را ندارند، متوجه آن همه صفات نیکو نشدند. به خاطر همین برای حاجی میرزا آقاسی هورا میکشیدند. البته آنها نمیدانستند و کسی هم نبود تا به آنها بگوید اگر همین آقای حکیم قاآنی شیرازی در زمان یزید ابن معاویه بود، به خاطر چند سکه زر و سیم صدها قصیده بلند بالا در وصف شرافت و نجابت و شجاعت نامردانی چون یزید و ابن سعد و ابن زیاد و حرملی و شمر ابن زرجوشن می‌سرایید و پول زیادی از ابن زیاد می‌گرفت و میرفت پی کارش. متاسفانه در طول تاریخ عده زیادی از شعرای و ادبای و خطبای و دانشمندان خود فروش بودند و برای گذراندن 2 روزه زندگی روح بلند انسانی خود را به چند سکه فروخته و با این عمل خود مردم صاف و سادی و بی سواد و کم سواد عهد خود را نیز فریفته و آنان را گمراه کردند که باید محترمانه به روحشان لعنت فرستاد.
در زمان محمدشاه چند شورش در ایران برپا خاست. یکی از مهمترین آنها شورش زنان حرمسرای او بود. آقا محمد شاه کبیر به علت مریض احوالی و درد نقرسی که داشت نمیتوانست سری به حرم سرا بزند و دستی به سر و گوش آن همه همسری که جمع کرده بود بکشد. همین امر باعث شورش آن زنان شیردل شد. محمد شاه که آدم ساده‌لوحی بود فکر میکرد که میتواند با پند و اندرز و قصه و حکایت آنها را سر جای خودشان بنشاند. اما خانم‌های حرم سرا که پند و اندرز به دردشان نمیخورد شورش را ادامه دادند و هر کدام چند تا سبیل کلوف برای خودشان دست و پا کردند. در این میان وضع جهان خانم یعنی مهداولیا مامان ناصرالدین شاه از همه بدتر بود و آن خانم ها پا گندش را درآورد. در شرح حال عباس میرزا ملک‌آرا آمده است: بعد از آنکه اعلیحضرت مرحوم محمد شاه از تبریز آمدی و در تهران به تخت نشستند و حرمخانه در تبریز بود، این زن مهداولیا با برادر خودش عیسی خان سازش کرد و به کرات مواقع دست داده بود. نواب قهرمان میرزا برادر اعلیحضرت پادشاه که حاکم تبریز بود حکم فرمود ریش عیسی خان را که بلند بود از ته بریدند. خدا نکند که زنان حرم سرایی شورش کنند. اگر خدای ناخواسته شورش کردند دیگر برادر و غیر برادر نمی شناسند و به قول معروف خشک و تر را با هم می سوزانند. بنده اول معنی کلمه مواقع را نمی دانستم و تعجب کردم چرا نواب قهرمان میرزا بی خود و بی جهت ریش دراز آقای عیسی خان برادر مهداولیا را بریده است. بعد که به لغتنامه ده خدا رجوع کردم و دیدم ای دل غافل مواقعه کردن یعنی نزدیکی زن و مرد است. کلم سود کشید و دود از آن به هوا خواست. باز تعجب کردم که نواب قهرمان میرزا چرا ریش عیسی خان ولد الزنا را بریده است. آیا بهتر نبود سر عیسی خان و خواهرش مهداولیا را میبرید و میگذاشت کف دستشان؟ بعد از مدت‌ها فکر به این نتیجه رسیدم که شاهزادگان والاتبار و ناموس پرست قاجار این حق را داشتند که به خاطر کوچکترین خلافی سر مردم را ببرند و شکم آنها را بدرند. اما در مورد خودشان چون هیچ کاردی دست خودش را نمیبرد، آنها نیز وقتی در مقابل چنان گناه عظیمی از خاندان خودشان قرار می‌گرفتند به اصلاح کردن ریش طرف اکتفا می‌فرمودند. وقتی خبر مواقع عیسی خان با خواهرش مهداولیا که همسر محمد شاه کبیر بود به گوشان اعلیحضرت با غیرت رسید، میدانید چه عکس‌العملی نشان داد؟ آقای خان ملک ساسانی در کتاب سیاستگران قاجار در این مورد نوشتند: محمد شاه یک مرد بیمار بود که بیش از همه از نقرس رنج می‌برد و بدان حد ناتوان بود که وقتی ماجراهای ناگفتنی همسرش جهان خانم مادر ناصرالدین شاه را شنید، روزی را خواست و گفت: خانم، من نمیخواهم مانع عیش و نوش شما بشوم، ولی قدری در پرده مشغول باشید. توجه فرمودید؟ به این میگویند گذشت شاهانه و غیرت ملوکانه. آدم وقتی در عکس‌های ناصرالدین شاه به سبیل‌های از بناگوش در رفتی او نگاه می‌کند و ضمناً یاد مواقعه کردن مامانش با دایجانش عیسی خان می‌افتد، حیرت می‌کند که اصلاً چرا سبیل داشتی و تعجب می‌کند که ناصرالدین شاه با چه رویی توانسته سر بلند کند و توی صورت عکاس نگاه کند. اینجاست که آدم با آن همه شجاعت و وقاحت و شهامت پادشاهان قدر قدرت قاجاری ایمان می‌آورد و تحت تأثیر قرار می‌گیرد و دوست دارد از ته دل شعار دهد: زنده باد اعلیحضرت همایونی ناصرالدین شاه. از ناصرالدین شاه با شهامت‌تر ملک الشعرای دربار کیوان مدارش قاآنی شیرازی بوده که با بزرگواری و صرف نظر از مواقعه کردنهای مهداولیا با برادرش عیسی خان و صدها عیسی خان دیگر زیباترین و لطیفترین مسمت خود را در مدح و ستایش مهداولیا آن اسوه حیای عصمت می‌سراید. توجه فرمایید. بنفشه رسته از زمین به طرف جویبارها و یا گسسته حور این ز زلف خویش تارها،
ز سنگ اگر ندیده ای چسان جهد، شرارها به برگهای لاله بین میان لاله زارها، که چون شراره می جهد ز سنگ کوهسارها. تا آنجا که میفرماید سپهر عصمت و حیا که شاه اوست ماه او، شهی که هست روز و شب زمانه در پناه او، سپهر در قبای او ستاره در کلاه او، الا نزاد مادری شهی قرین شاه او، به خود از این شرافتش سزاست افتخارها. به حکم شرع احمدی رواست اجتناب او، وگرنه بهر ستر رخ چه لازم احتجاب او، حیای او حجاب او عفاف او نقاب او، وگرنه شرم او بدی حجاب آفتاب او، شعاع نور طلعتش شکافتی جداره ها. انسان وقتی میخواند که حکیم قاآنی به عصمت و طهارت و حیای و عفت مهد علیا افتخار میکند، به حس بینایی و شنوایی آن خدا بیامرز شک میکند. انگار آن شاعر درباری کور و کر مادرزاد بوده است. اما از شواهد و قرائن تاریخی معلوم است که قاآنی کور و کر نبوده است، بلکه آن کور و کری ها ناشی از خاصیت سکه های طلا بوده که مرحوم قاآنی با دیدن سکه های طلا فوری کور و کر می شده است. اعلی حضرت همایونی محمدشاه کبیر بعد از همه آن ایثارهای و گذشتهای مردانه، سرانجام در روز 6 شوال سال 1264 هجری قمری همسرانش را به دست با کفایت شاهزادگان غیور و دیگر مردان سپرد و خودش از دار دنیا رفت که رفت. از بناهای تاریخی این پادشاه کبیر چند رشته قنات خشک و بی‌آب به عنوان میراث باستانی برای ما ایرانیان عزیز باقی مانده است. متشکریم که نظر دادید، لایک کردید و سابسکرایب کردید و به دوستانتون معرفی کردید. منم قول میدم در ویدئوی بعدی به زندگی ناصرالدین شاه پادشاه قدر قدرت قاجار بپردازم. زندگی نامه جالبی داره. پس تا ویدئوی بعدی، خدا نگهدار.